بریم به شمال بریتیش کلمبیا، یه طبیعت وحشی و دور افتاده. وسط این طبیعت یک جاده 724 کیلومتری کشیده شده که بهش میگن بزرگراه 16. این جاده از وسط جنگل‌های نفسگیر، کوههای خشن و یه سری جوامع کوچیک و منزوی پیچ خورده و همینطور میره جلو. اما زیر این همه زیبایی طبیعی یه حقیقت تاریک‌تر قایم شده. از اواخر دهه 60 میلادی 10 زن که بیشترشون هم بومی بودن توی این مسیر سوت و کور ناپدید شدن یا به قتل رسیدن. امروز میخوایم بریم سراغ یک مکانی که باعث ناپدید شدن خیلی از زنها شده و پر از رمز و رازه. درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش اومدید به یه اپیزود جنایی دیگه. من ریتا هستم و اینجا توی این چنل کیس های جنایی رو براتون کاور میکنم. قبل از اینکه بریم سراغ داستان، اگر من امروز مقدار صدام گرفته است، تو دماغیه یا حتی شاید انرژی همیشگی رو نداشته باشم، به خاطر اینه که مریض شدم و تازه از اون سرماخوردگی شدیدم کم شده و امروز دیگه رکورد رو شروع کردم. اما امروز میخوایم بریم سراغ یک لوکیشن خیلی عجیب و غریب. از اونجایی که اینجور پرونده ها رو خیلی دوست دارید و هر موقع رفتیم سراغ لوکیشن هایی که توشون اتفاقهای عجیب افتاده یا قتل های زیادی صورت گرفته، میاد کلی کامنت میذارید و کلا مورد علاقتونه. پیش خودم گفتم وقتشه که امروز هم بریم سراغ یه دونه از همین مکان ها، چون آخرین بار فکر میکنم چند ماه پیش بود که چنین مکانی رو کاور کردیم. سراغ یک کیس و داستانی که حسابی ذهنتون رو درگیر میکنه. خب توی اینترو از یک هایوی صحبت کردیم. هایویی که هم به بزرگراه 16 معروفه، هم به بزرگراه اشک‌ها. پس من ممکنه هر دو تا لقب رو در طی پرونده بگم، اما قراره چیزای واقعا عجیبی براتون تعریف کنم. اصلی ترین تراژدی هایوی اشک‌ها توی سال 1969 با قتل گلوریا مودی شروع شد. مرگ گلوریا اولین مورد از یه سری ناپدید شدنها و قتل‌ها در امتداد بزرگراه 16 بریتیش کلمبیا بود. برای دهه‌ها کیس‌های مشابه اتفاق می‌افتادن توی این هایوی و واقعا الگوهای نگران کننده‌ای داشتن. بیشتر قربانی‌ها زنان و دختران بومی اونجا بودن که آخرین بار توی مناطق دورافتاده دیده شده بودن و معمولاً هم به خاطر نبود درست حمل و نقل عمومی یا نداشتن وسیله نقلیه شخصی مجبور بودن که برای رفت و آمد از بقیه ماشین‌ها هیچ هایک بگیرن. خب ما میدونیم هیچ هایک کردن کلاً کار ریسکیه، مخصوصاً توی اون زمان که CCTV وجود نداشت، جاده‌ها و خیابون‌ها خلوت‌تر بود، آگاهی پایین‌تر بود و خلافکارها به خاطر کمبود امکانات و تجهیزات علمی و پزشکی و پلیس راحت تر جنایت مرتکب می شدن. خب این الگو داشت برای چند دهه تکرار می شد. یعنی زنان و دخترانی بودن که نیاز داشتن از یک مسیری به یک مسیر دیگه برن، برای شغلشون، برای کارهای شخصی، برای مهمونی، برای تحصیل، برای هر کاری، اما جز هیچ هایک کردن چاره دیگه ای نداشتن و این الگوی ترسناک همینطوری چند دهه داشت تکرار می شد و این زنها ناپدید می شدن یا هر از گاهی اجسادشون اون اطراف پیدا می شد. خب مشخص بود که جغرافیای اون اطراف داره کاملا زنان رو تحت خطر قرار میده. حالا یعنی چی؟ میخوام این موضوع رو بیشتر براتون باز کنم. وقتی زنی کنار این هایوی هیچ هایک میکرد و سوار یه ماشین غریبه میشد، از اون لحظه به بعد مسیر، سرعت و محل توقف در اختیار راننده بود. اگر راننده از جاده اصلی منحرف میشد یا حاضر نمیشد که ماشین رو نگه داره یا با چاقو و اسلحه اون شخص اون زن رو تهدید میکرد، شخص هیچ هایکر ممکن بود دیگه کیلومترها از نزدیکترین شهر یا خونش فاصله گرفته باشه بدون اینکه بتونه از خودش دفاع کنه یا کاری انجام بده یا راه ساده‌ای برای فرار یا کمک گرفتن داشته باشه. اطرافش هم اغلب چیزی جز جاده و جنگل و طبیعت و فاصله های طولانی نبود. برای همین انزوای بیش از حد جغرافیایی منطقه آسیب پذیری این زنان رو بیشتر میکرد و برای کسی که قصد خشونت داشت فرصتی بستری ایجاد میکرد تا قربانی رو به مکانی دورتر و خارج از دید دیگران ببره. خب این میشه که کیس های مفقودی پشت سر هم شروع شدن و کاراگاه ها از همون ابتدا با چالش های خیلی بزرگی روبرو بودن. چالش هایی مثل زمین های وسیع و دورافتاده شمال بریتیش کلمبیا که خب یه محیط ایدئال برای این بود که جنایت ها دور از چشم بمونن و مدارک و اوییدنس کاملا راحت از بین برن. شاهدهای خیلی کمی پاپیش میذاشتن و تحقیقات اولیه به خاطر محدودیت ابزارهای پزشکی قانونی واقعا کند پیش میرفت. بعضیا میگن پلیس با
بی‌تفاوتی با قربانی ها برخورد می‌کرده و در نتیجه خیلی از کیس ها حل نشده باقی می‌موندن. خب حالا سوال اینجاست که آیا این جنایت ها فاجعه های جداگونه‌ای بودن یا اینکه کار یک نفر بودن یا اینکه کار چند تا مهاجم بودن که از خلوتی بزرگراهشون زداشان سوء استفاده می‌کردن؟ قطعاً خانواده هایی که عزیزاشون رو از دست داده بودن یا گم کرده بودن دنبال جواب می‌گشتن، اما کیس هاشون هر بار فقط و فقط یه سری مشکلات خیلی عمیق‌تر رو بهشون میداد و هیچ چیزی حل نمی‌شد. در واقع اون زمان فقط موضوع کیس های مفقودی چند تا زن یا پیدا شدن جسد چند تا زن و دختر نبود، بلکه داشت یک بحران واقعا عمیق رو نشون میداد. خب از لوکیشن که صحبت کردم براتون، واقعا جای وسیعیه و ما میدونیم که جرم و جنایت توی جاهایی مثل جنگل و بیابون و اینجور جاها خیلی راحت تر میشه قایم شه. حالا شما حساب کنید اطراف این جاده، اطراف این هایوی راست و چپش پر از جنگل های وسیعه. یعنی یک نفر خیلی راحت میتونه توی اون جاده ماشینشو بزنه کنار، جنایتش رو مرتکب شه، جسد و مدارک رو بره اونور پرت کنه، قایم کنه و برای سالها هیچ کسی هم پیداشون نکنه. این اتفاق نشون میداد که یک شکست سیستماتیک این وسط وجود داره، یک بحرانی توی اون جامعه وجود داره که واقعا خطرناکه برای زنها و پلیس و شهردار و افرادی که سمت دارن، قدرت دارن و شغلشون اینه که این موردها رو، این باگ ها رو فیکس کنن، اصلا براشون مهم نیست. حالا چیزی که در ادامه میخوام براتون بگم یه مرور کلی از چندین زنه، حدود 6 تا کیس دلهره آوره و نه تمام قربانی های این جاده. قراره به این چند تا قربانی که از همه بیشتر کیسشون ترند شده بود و اطلاعات بیشتری در دسترس بود یک نگاهی بندازیم به اینکه اصلا کی بودن، شرایط کلی کیسشون چطوری بود، تحقیقات پلیس تو این سالها چطوری پیش رفته و مظنونهای احتمالی چه کسایی میتونن باشن. بچه‌ها انقدر وضعیت اون هایوی خراب بود که یک تابلوی بزرگ و مخصوص توی اون بزرگراه زده بودن. روی تابلو خیلی مستقیم به دخترها و زنها هشدار داده شده بود که توی این مسیر هیچ هایک نکنین چون ممکنه خطر جدی در انتظارتون باشه. پایین تابلو هم نوشته شده بود قاتل آزاده و عکس چند تا از قربانی ها رو گذاشته بودن تا مردم بفهمن این فقط یک هشدار معمولی نیست و واقعا زنها و دخترایی بودن که توی همین مسیر ناپدید یا کشته شدن. حالا میدونید تلخ ترین بخش ماجرا چیه؟ برای سالها به جای اینکه پلیس بیاد و فوکسش رو روی پیدا کردن مجرم یا مجرمین بذاره یا دسترسی محلی ها رو به لوازم عمومی و حمل و نقل و اینجور چیزا بیشتر بکنه یا نیروهای بیشتری توی اون جاده ها بذارن یا 1000 تا کار میتونن بکنن کارهایی که جلوی این جرم ها گرفته شه، به جاش سالها کنار نشسته بودن و یکسره از زنا میخواستن که مراقب خودتون باشید و سوار ماشین غریبه ها نشید. مشکل این طرز برخورد اینه که مسئولیت خشونت رو آروم آروم از روی دوش مجرم بر میداره و میذاره روی دوش قربانی. یعنی به جای اینکه سوال اصلی این باشه که چرا این زنها جاشون امن نبود، چرا توی اون جاده به قتل میرسیدن، چرا دزدیده میشدن، چرا مفقود میشدن و چرا برای این همه سال هیچ قاتل و مهاجمی شناسایی نمیشه، فوکس رو روی این میذاشتن که به خود قربانی بگن این کارو بکن، اون کارو نکن، تقصیر خودته، چرا هیچ هایک کردی، چرا اصلا تنها بودی و چرا اون مسیر رو انتخاب کردی. و اینو هم در نظر داشته باشید اون هایوی یکی از اصلی ترین مسیرها بود، یعنی کسی چاره دیگه ای نداشت جز انتخابش. به علاوه خیلی از این زنها واقعا هیچ آپشن دیگه ای نداشتن. گفتیم حمل و نقل مناسب اونجا وجود نداشت، داخل شهر، اطراف شهر نبود. خیلی از این زنها بومی و محلی بودن و اونقدر وضع مالیشون خوب نبود که هر کدوم ماشین شخصی داشته باشن و با ماشین خودشون بتونن این ور اون ور برن. مجبور بودن برای اینکه برن سر کارهای شخصیشون رو انجام بدن و زندگیشون رو بگذرونن از ماشین‌های دیگه هیچ هایک بگیرن. میخوام بگم هشدار دادن بد نیست، خوبه، اما وقتی که شما فقط به یک هشدار دادن ساده اکتفا کنی و به قولی بیای صورت مسئله رو پاک کنی و مشکل اصلی رو حل نکنی، خب obviously مشکل اصلی همچنان سر جاش مونده و متاسفانه این چرخه هنوز توی جامعه ادامه داره راجع به خیلی از مسائل. به جای حل فاجعه، به جای درست کردن مشکل، میان و به زنها میگن که خودتون somehow survive کنید، خودتون پس خودتون و حواستون رو جمع کنید. حالا بیاید بریم سراغ قربانی هایی که انتخاب کردیم و قراره راجع بهشون صحبت کنیم. باز هم من مجدد میگم اینو در نظر داشته باشید که تعداد قربانی ها، مفقودی ها و قتل ها در این هایوی خیلی خیلی بیشتر از چیزیه که من امروز میخوام براتون تعریف کنم و ما فقط تعداد کمی رو بررسی
خلاصه کردیم به خاطر اینکه اطلاعات دقیق راجع به تمام این آدم‌ها وجود نداشت. از گلوریا مودی صحبت کردیم، بیشتر راجبش بگیم. گلوریا مودی یک مادر 26 ساله بود با 2 بچه از یک منطقه حفاظت شده سرخپوستی بود. همه گلوریا رو به مهربونی و روحیه مراقبتگرش میشناختن. از اون زنایی بود که وقتی یکی از اعضای خانواده‌اش مشکل داشت نمیتونست خیلی راحت از کنارش رد شه. انگار ناخودآگاه خودش رو مسئول میدونست که حال بقیه و اطرافیانش رو باید بهتر کنه. خنده هاش هم از اون خنده هایی بود که فقط خودش نمیخندید بلکه بقیه رو هم با خودش میتونست بخندونه و فضای اطراف خونه رو عوض میکرد. اما چیزی که بیشتر از همه برای بچه‌هاش تو ذهنشون مونده این بود که گلوریا بهشون یک حس امنیت میداد. همیشه بچه‌هاش از مادرشون به عنوان زنی یاد میکنن که همیشه مراقبشون بوده، همیشه حواسش بهشون بوده و وقتی پای محافظت از بچه‌هاش وسط میومد دیگه هیچ شک و تردیدی نداشت. هر کاری که از دستش برمیومد میکرد تا جای بچه‌هاش خوب باشه توی زندگی. برای همینم از دست دادنش برای بچه‌ها و اطرافیانش فقط به معنای از دست دادن یک مادر نبود. به این معنا بود که یکی از ستونهای اصلی خانواده‌شون رو برای همیشه از دست دادن. یک کسی که همیشه بهش تکیه می‌کردن و الان برای همیشه کلاً از زندگیشون حذف شده. توی تاریخ 25 اکتبر سال 69 گلوریا به همراه برادرش می‌خواست بره یک تعطیلات آخر هفته توی بریتیش کلمبیا. این خواهر و برادر راهی میشن، اون شب رو توی تفریح و لذت بردن از نایت لایف اونجا میگذرونن. براشون خیلی جذاب بود، خیلی داشتن خوش میگذروندن و گلوریا آخرین بار همون شب دیده شد که تنها از یک کلابی اومده بود بیرون. اما برادرش دیگه ازش خبری نمیگیره و خونه هم بر نمیگرده و این اتفاق کاملا بعید بود ازش. برای همین وقتی خانواده‌اش دیدن که هیچ خبری از گلوریا نیست خیلی زود نگران شدن و از اون ناپدید شدن‌هایی نبود که بگن حالا رفته مثلا پیش دوستش این کارو کنه اون کارو کنه، عادت داره چند روز دیگه میاد. فهمیدن از همون ابتدا یه جای کار داره میلنگه. فقط 24 ساعت بعد 2 شکارچی که داشتن توی یک مسیر خصوصی که مخصوص عبور دام بود رد می شدن متوجه شدن که یک چیزی لابلای بوته هاست. رفتن نزدیکتر، بوته ها رو یه ذره زدن کنار و دیدن جسد یک زن زیر بوته ها پنهان شده بود و اون جسد متاسفانه متعلق به گلوریا بود. همون مادری که هنوز خانواده‌اش منتظر بودن برگرده و امید داشتن. جسدش برهنه بود، لباساش توی یک فاصله نزدیکی اطرافش افتاده بودن روی زمین، انگار یکی پرتشون کرده بود. جسد رو بردن برای آزمایش و بررسی ها نشون داد که گلوریا قبل از مرگ به شدت کتک خورده و مورد جنسی هم قرار گرفته بود. اما علت مرگ به خاطر خونریزی شدید ناشی از جراحت‌هایی بود که براش به وجود اومده بود. یعنی گلوریا بعد از اینکه کلی کتک خورده بود و مورد قرار گرفته بوده احتمالاً چند ساعت اونجا بی پناه افتاده بوده و زنده بوده. در نهایت هم به خاطر خونریزی شدید جونش رو از دست داده. خب این خط زمانی یعنی از آخرین باری که برادرش اون رو توی هتل دیده بود تا لحظه‌ای که جسدش بیرون شهر پیدا شه فقط چند ساعت گذشته بود. اما خب اصلاً مشخص نبود که توی این فاصله کوتاه چه کسی گلوریا رو با خودش برده و چطور سر از همچین مسیر دور افتاده‌ای درآورده. قتل گلوریا اولین کیسی بود که به صورت رسمی به بزرگراه اشک‌ها ربط داده شد و با اینکه دهه‌ها از این ماجرا گذشت هیچ کس دستگیر نشد و خانواده‌اش همچنان داشتن یک بار سنگینی از این درد حل نشده رو به دوش می‌کشیدن. مرگ گلوریا یک سابقه خیلی بدی از اون هایوی درست کرد. اما خب هیچ کس هم خبر نداشت که این فاجعه قراره تا سالها بعد مدام تکرار شه. بریم سراغ جین ویرجینیا سامپر که فقط 1 ماه بود که 18 ساله شده بود. جین توی یک خانواده بومی بود، بین 6 تا بچه بزرگ شده بود و از همون دوران کودکی همه اونو به عنوان یک دختر کم حرف و خیلی خجالتی میشناختن. البته این آروم بودنش به این معنا نبود که بی دست و پا یا ضعیف باشه ها. برادراش میگفتن اتفاقا خیلی دختر قوی بود، حالا هم از نظر فیزیکی هم از نظر روانی. محبوب ترین بازی که جین میکرد وقتی بچه بود با خواهر و برادراش پرستار بازی بود و عاشق این بود که نقش پرستار رو بازی کنه و بتونه به نوبت از بقیه مراقبت کنه. خیلی وقتا با خواهر و برادراش آواز میخوندن. شیطنت داشت ولی شیطنتش بیشتر تو جامعه خودشون بود، مثلا بین خانواده‌اش بود، نه با غریبه ها.
در واقع پشت اون ظاهر خجالتی یک کرکتر بازیگوش و بانمک هم داشت که اطرافیانش به اون بخش از کرکترش دسترسی داشتن و میدیدن. هر چقدر که سنش بیشتر میشد، این حس مراقبت از خواهر و برادراش هم با خودش بزرگتر میشد و اینجوری نبود که فقط یه سری بازی بچگونه باشه، پرستار بازی باشه و دیگه اون حال و هوا رو نداشته باشه. مثلا وقتی اوضاع توی خونه سخت میشد، معمولا اون کسی بود که همیشه حواسش به خواهر و برادرای کوچیک‌ترش بود. اون کسی بود که میموند خونه و ازشون محافظت میکرد و نیازهاشون رو برطرف میکرد. جین های اسکول رو با موفقیت میگذرونه، پشت سر میذاره و توی فصل ماهیگیری وارد یک کارخونه میشه. برای کارخونه کنسرو سازی بود و دقت کنید با اینکه تازه 18 سالش شده بود، هم داشت درس میخوند، هم داشت پاره وقت جایی کار میکرد و هم بخش بزرگی از مسئولیت‌های خونه رو به عهده گرفته بود و داشت خیلی از مشکلات رو به دوش میکشید توی خونه. حالا یه چیز خیلی مهم که راجع به کاراکتر جین باید بدونیم اینه که اون اصلاً عادت نداشت یهو غیبش بزنه و کسی ازش خبر نداشته باشه. خانواده‌اش میگفتن اون همیشه اگر جایی میخواست بره خبر میداد به ما و از برنامه‌هاش ما رو مطلع میکرد. حتی قرار بود توی همون ماه با برادرش راد با هم دوتایی به یک شهر دیگه نقل مکان کنن و کلاً اونجا زندگیشون رو آغاز کنن. برای همین وقتی که جین یهو ناپدید شد، واسه خانواده‌اش خیلی عجیب بود و خیلی ترسناک. خانواده‌اش برخلاف حرف پلیس نمیتونستن باور کنن که جین خودش گذاشته رفته، دیگه بالای 18 سالشه، دیگه یهو تصمیم گرفته همه چیزو ول کنه و بره بدون یک کلمه توضیح، بدون برداشتن وسایل شخصیش. این رفتار اصلاً شبیه رفتار جین نبود. شب 14 اکتبر سال 71 جین با یک حال پریشون و ناراحتی از خونه بیرون رفت. انگار که توی خونه یک مشکلی پیش اومده بود، بحث شده بود، یه همچین چیزی. و کمی بعد همراه کازینش آلوین نزدیک یک پل قدیمی توی حاشیه بزرگراه 16 دیده شد. هوا داشت کم کم سردتر میشد و جین هم ژاکتش رو با خودش نیاورده بود. انگار قصد نداشتن مدت زیادی بیرون بمونن، ولی الان هوا سرد شده بود و به ژاکتش نیاز داشت. خونه یک کازینش آلوین همون اطراف بود و با خودش میگه که خوبه که من سوار دوچرخه‌ام میشم، میرم برات یه لباس گرمی ژاکتی چیزی میارم. به جینم میگه که زود برمیگردم. اون اطراف یک فروشگاهی بود و با خودش آلوین فکر میکنه که جین احتمالاً میره تو اون فروشگاه یه ذره میگرده یا اونجا وای میسه تا آلوین بیاد. آلوین میره ژاکتو برمیداره. وقتی که داشت به اون فروشگاه، به اون محدوده نزدیک میشد، صدای بسته شدن در یک ماشین رو میشنوه و این در ماشین خیلی محکم بسته میشه. یه ذره میره جلو، میرسه به محلی که قرار بود جین رو اونجا ببینه. جین رو اونجا تنها گذاشته بود، اما نه خبری از جین بود و نه کسی جین رو دیده بود و نه همینطور اثری از اون ماشینی که صدای کوبیده شدن درش شنیده بود. انگار توی یک فاصله خیلی خیلی کوتاه جین یهو از کنار جاده محو شد، ناپدید شد بدون هیچ اثری. کازینش به سرعت این خبر رو به خانواده‌اش میده و خانواده جین از همون اول صبح وقتی دیدن که جین برنگشته و چنین چیزی رو کازینشون داره بهشون میگه، شروع کردن از این خونه به اون خونه سراغ جین رو گرفتن. از اون طرف مادرش رفت به دفتر محلی، مثلا حالت کلانتری کوچیک، یه همچین جایی رفت به اونا خبر داد، اما متاسفانه اونا گفتن الان خیلی زوده ما بخوایم با پلیس تماس بگیریم، فقط چند ساعت از جین خبری نیست، یه ذره بیشتر صبر کنید شاید برگرده. ولی خانواده‌اش اینجوری بودن که هل نو، ما جینو میشناسیم، جین همینجوری ول نمیکنه بره. واسه همین تو اون جامعه‌ای که داشتن، دوستایی که داشتن، همه دور هم جمع شدن، آدم‌های بیشتری شروع کردن دنبال جین گشتن. یه ته‌فکری هم تو ذهنشون بود که شاید به خاطر شرایط سختی که این چند روز اخیر توی خونه بوده و یک بحثی پیش اومده، جین مثلا خواسته ذره فضا واسه خودش داشته باشه. اما بازم جین از این اخلاقایی نداشت که حتی اگه بخواد این کارو کنه بی خبر بره، همیشه خبر میداد. به هر حال تمام اون روز را تا شب دنبال جین میگردن ولی هیچ اثری ازش پیدا نمیکنن و با هر کی صحبت میکردن جوابشون فقط و فقط یه چیز بود: هیچ کس جین رو ندیده بود. تا اینکه بالاخره توی 16 اکتبر گزارش رسمی ناپدید شدنش رو ثبت میکنه پلیس و خب این باعث میشه که جستجوی بزرگتری راه بیفته. اعضای خانواده، اهالی منطقه، پلیس و نیروهای کمکی اطراف محل ناپدید شدنش و تمام بوته‌زارهای اون اطراف و اون ناحیه رو شروع کردن به گشتن. روزها گذشت و وقتی جستجوی زمینی نتیجه‌ای نداد، از هلیکوپتر کمک گرفتن، هلیکوپتر رو به عملیاتشون اضافه کردن. اما انگار جین هیچ ردی از خودش باقی نذاشته بود، نه وسیله‌ای، نه لباسی و نه هیچ سرنخی که نشون بده بعد از جدا شدن از آلوین کدوم سمت رفته. در نهایت جستجوها رو توی 28 اکتبر متوقف کردن، اما خانواده جین هیچ وقت دست از گشتن بر نداشتن، دست از پرسیدن بر نداشتن. بیش از 50 سال گذشته
و هنوز هم سوال اصلی همونه: جین کجاست و توی اون فاصله کوتاه دقیقاً چه اتفاقی افتاد؟ آیا یه کسی که جین رو میشناخت اونو با خودش برده بود، یا یه رهگذر ناشناس از خلوت بودن اونجا سوء استفاده کرده و جین رو دزدیده؟ هیچ کس نمیدونست. داستان جین نمایانگر اون رنج بی انتهای ندونستن حقیقته. یه سکوت بیرحمانه‌ای که خیلی از خانواده ها در امتداد بزرگراه اشک‌ها مجبور شدن تحملش کنن. اینکه شما عزیزت رو توی یک روز عادی میبینی از در خونه خارج میشه و دیگه هرگز بر نمیگرده و شما نمیدونی که زنده است یا مرده، خودش رفته یا دزدیدنش، چه بلایی سرش اومده، اگر مرده، اگر به قتل رسیده، چه آسیب‌هایی و چه سختی‌هایی رو تا قبل از مرگ تحمل کرده. بریم سراغ نفر بعد، رامونا ویلسن 16 ساله. رامونا هم یک دختر بومی بود که همراه خانواده‌اش توی شهری در بریتیش کلمبیا زندگی می‌کرد و کوچکترین بچه از یک خانواده 6 نفره بود. اطرافیانش اونو به عنوان یک دختر خوشخنده، بامزه و در عین حال خیلی مسئولیت پذیر می‌شناختند. رامونا معمولاً آرومتر از بقیه دوستاش بود، اما اگر میدید حق یک کسی، مخصوصاً کسی که از اطرافیانشه و دوستش داره خورده میشه و یکی داره با یکی دیگه بدرفتاری میکنه، اون روش میومد بالا. کسی نبود که سرشو بندازه پایین و همینجوری بره و میدونید منفعل باشه، چیزی نگه. از حق اون شخص شدیداً دفاع میکرد. رامونا از 12 سالگی تصمیم گرفته بود که روانشناسی بخونه و رویاش این بود که اولین نفر توی خانواده‌شون باشه که وارد دانشگاه میشه. کنار مدرسه هم توی یک رستوران کار میکرد، ظرف میشست اونجا و توی تیم محلی بیسبال هم بازی میکرد. هر وقت که لازم بود برای نگهداری از بچه‌های خواهرش یا کارهای خانواده هم همکاری میکرد. یعنی رامونای 16 ساله توی اون سن هم کلی رویا داشت، هم واقعا داشت برای ساختن آیندهش تلاش میکرد. شب 11 جون 94 رامونا خونه بود و همراه مادر و پدرش داشتن لازانیا میخوردن و تلویزیون تماشا میکردن و من الان وسط این داستان شدیداً هوس لازانیا کردم. anyway رامونا اون شب حالش خیلی خوب بود و موقع آماده شدن برای بیرون رفتن توی خونه داشت آواز میخوند، میرقصید، خیلی سر حال و شاد بود. حالا قرار بود کجا بره؟ قرار بود بهترین دوستش کریستال رو توی یک مراسم رقص در شهر دیگه‌ای ببینه، شهری که حدوداً 75 کیلومتر با شهر خودشون فاصله داشت. رامونا کمی بعد از ساعت 9 شب کتونیای سفید صورتی پاش میکنه، از خونه میزنه بیرون و میره توی مسیری که دوستشو ببینه و برن به عشق و حال و تولد برسن. خب ما از چه سالی داریم صحبت میکنیم؟ سال 1994. به خاطر کمبود وسایل حمل و نقل عمومی، پیاده روی و هیچ هایک کردن بین شهرهای کوچیک اون منطقه کاملا عادی و نرمال بود. رامونا هم قرار بود از یک شهر خودش رو به شهر دیگه ای برسونه تا دوستاشو توی یک مراسم رقص ببینه دیگه. اون شب میرسه، مراسم شروع میشه، مراسم تموم میشه و رامونا نمیرسه. دوستاش اولش فکر کردن که شاید برنامهش عوض شده یا رفته پیش یکی از دوستای دیگه‌اش و قراره شب رو اونجا بمونه. این رو هم باید در نظر بگیرید که اون موقع موبایلی وجود نداشت که بتونن بهش زنگ بزنن و سریع پیگیری کنن ببینن کجاست، آیا رفته پیش بقیه، آیا اصلا اومده نیومده، حالش خوبه، جواب میده یا نه. برای همینم پیش یه دوستی موندن. مثلا شما نخواهید آخر شب توی جاده برید و برگردید خونه و پیش دوستتون بمونید، خیلی عادی بود. تا روز بعد هیچکس واقعا این فکر رو نکرد که ممکنه اتفاق بدی برای رامونا افتاده باشه. همه تصورشون این بود که احتمالاً رفته پیش یکی از دوستاش و مونده و صبح ظهر برمیگرده. اما ماندی میشه، رامونا نمیره مدرسه، نه برای شیفت کاریش توی رستوران حاضر میشه، نه برگشته بود خونه و دیگه همه فهمیدن اوکی این یک تغییر ساده توی برنامه‌هاش نیست، یه اتفاقی افتاده. خانواده‌اش به سرعت ناپدید شدنش رو به پلیس گزارش میدن. ولی دوباره پلیس ها قراره خیلی ما رو هرس بدن تو این کیس. میان و میگن که نه، احتمالاً رامونا فرار کرده از خونه. یهو در حالی که همه چیز تو زندگیش خوبه یهو فرار کرده، خودش برمیگرده، اصلا نگران نباشید. خانواده‌اش اصلا این حرفو قبول نداشتن، اصلا عادت نداشتن که رامونا یهو غیبش بزنه بدون خبر، بدون اینکه مدرسه نره، مدرسه رو ول کنه، کارشو ول کنه، تمام رویاهاش رو ول کنه، در حالی که شب قبل هم وقتی از خونه زد بیرون خیلی اوکی بود با خانواده‌اش. این اصلا با پترنی که از رامونا میشناختن جور در نمی اومد. برای همین گفتن لق پلیسا، ما خودمون
همون شروع میکنیم تماس گرفتن با اطرافیان و دوستان و دیگران شاید رامونا رو دیده باشن. همین کارم میکنن، چند نفر داوطلب میشن، همه با هم توی شهر شروع میکنن دنبال رامونا گشتن و حساب بانکی رامونا هم دست نخورده باقی مونده بود. من نمیدونم پلیس چجوری این پترن ها رو نمیدید. تمام وسایل شخصیش توی خونه مونده بودن و حتی آخرین پیچکش رو هم نگرفته بود. کسی که بخواد فرار کنه این چیزها رو تصفیه میکنه. یعنی هیچ نشونه‌ای وجود نداشت که این دختر یهو تصمیم گرفته بره یه ناکجا آبادی زندگی جدیدی برای خودش شروع کنه. یه 2 دست لباس باید برمی داشت واسه خودش که. و بچه‌ها 7 ماه میگذره. برسیم به جنوری سال 95. پلیس همچنان توی این فکره که رامونا فرار کرده که یک تماس ناشناسی دریافت میکنن و این تماس خیلی عجیبه. شخصی که تماس گرفته بود خودش رو معرفی نمیکنه، اما حرف واقعا عجیبی به پلیس میزنه. میگه که جسد رامونا پشت یک فرودگاهه، برید اونجا و برش دارید پیداش کنید. مامورها اون محدوده رو میگردن اما چیزی پیدا نمیکنن و به این نتیجه میرسن که خب تماس گیرنده یه چیز دروغ گفته دیگه، از این آدمای بیمار بوده، کرم داشته، زنگ زده، چرت و پرت گفته. چند ماه دیگه میگذره و معلوم میشه اون تماس گیرنده حالا قاتل بوده یا نبوده، دست کم درباره محل کلی پیدا شدن جسد رامونا اشتباه نکرده بوده. الان تقریبا 10 ماه از ناپدید شدن رامونا گذشته. 2 تا نوجوان با موتور دارن پشت فرودگاه دور میزنن، عشق و حال میکنن، میچرخن که موتور یکیشون توی گل گیر میکنه. وارد قسمت جنگلی اطراف میشن که یه چیزی پیدا کنن و با کمکش بتونن موتور رو بکشن بیرون، اما به جای یه تیکه چوب یا وسیله‌ای برای نجات موتور با بقایای جسد رامونا روبرو میشن. محل پیدا شدنش دقیقاً نزدیک همون جایی بود که اون آدم ناشناس زنگ زده بود و به پلیس گفته بود. از اون طرف یک منطقه‌ای بود که پر از درخت بود، با طبیعت و گل و برگ و اینجور چیزا پوشیده شده بود و از جاده و مسیر اصلی واقعاً به راحتی این جسد دیده نمیشد. و نکته ناراحت کننده تر، این لوکیشن فقط چند کیلومتر با خونش فاصله داشت. پلیس ها میان نزدیک بقایای رامونا یه تیکه طناب زرد پیدا میکنن. چند تا بسته نایلونی بود. بخش هایی از لباساش پیدا شد، اما کفشاش هیچ وقت پیدا نشدن. مشخص نبود که رامونا بعد از ترک خونه چه اتفاقی براش افتاده. سوار ماشین چه کسی شده، چطوری سر از اون منطقه جنگلی نزدیک بزرگراه 16 در آورده و چه کسی تونسته بود برای ماها این حقیقت رو در حالی که میدونسته جسد کجاست و جسد هم دقیقاً متعلق به راموناست رو مخفی نگه داره و اصلا چرا میدونست. خانواده رامونا خیلی تلاش کردن که بتونن به یک نتیجه‌ای برسن، به یک جوابی برسن، یک عدالتی برای دخترشون به دست بیارن، ولی خب پرونده رامونا حل نشده، باقی موند. قربانی بعدی نیکول دورین هور بود، یک زن 25 ساله‌ای از آلبرتا که توی هنر درس خونده بود و به تازگی هم تحصیلات دانشگاهیش رو تموم کرده بود. اون زمانا فصل کار بود توی بریتیش کلمبیا و اونم میخواست بره به بریتیش کلمبیا برای اینکه کار پیدا کنه. اما کارش خیلی جالب بود. میخواست به عنوان تری پلانتر کار کنه و من اینو گوگل کردم، معادل فارسیش میشد درختکار. حالا من نمیدونم واقعا همچین شغلی اصلا توی ایران داریم با این معادل یا نه. یعنی میدونم افرادی رو داریم که از جنگل مراقبت میکنن یا باغ بون داریم، ولی این داستانش فرق میکنه. بذارید بهتون بیشتر توضیح بدم. درختکار کسیه که به صورت حرفه‌ای نهال میکاره. معمولا توی پروژه های جنگل کاری و احیای جنگل کار انجام میدن. یعنی کارش اینه که ساعتها توی مناطق جنگلی و زمینهای سخت راه بره و نهالهای جوون رو یکی یکی توی خاک بکاره. شغل کاملا فیزیکیه، خیلی طاقت فرساست و چون این شغل توی مناطق دور افتاده، هوای متغیر و زمینهای ناهمواره، خیلی کار رو سخت میکنه. کار واقعا با زحمتیه. اما نیکول با این مدل زندگی اصلا غریبه نبود و عاشق کارش بود. خب هم اهل هنر بود، هم عاشق طبیعت و سفر بود و کلا اینجوری بود که از تجربه کردن زندگی بیرون از محیط خونش خیلی لذت می‌برد و نمی‌ترسید. همیشه هم یه سری وسایل همراه خودش داشت. یک تصویر خیلی واقعی‌تر و دوست داشتنی‌تر از کاراکترش می‌ساخت این لوازم. مثلا توی کوله نیکول همیشه وسایل آبرنگش بود، کاغذ نقاشی بود، وسایل بافتنی داشت و حتی کتاب، رمان. میخوام بگم با یک دختر جوون معمولی طرف نبودیم که فقط برای کار رفته باشه جنگل. نیکول وسط تمام سختی‌های زندگی و زحمت‌هایی که برای کارش می‌کشید، کتاب داشت، نقاشی داشت، سرگرمی درست می‌کرد واسه خودش. از اون آدم‌هایی بود که هر جا میرفت
یه گوشه از دنیای شخصی و خلاق خودش رو هم با خودش میبرد. روز 21 جون سال 2002 نیکول برای چند روز از سر کارش مرخصی میگیره. چرا؟ میخواست یک مسیری رو هیچ هایک کنه چون تولد خواهرش بود و دلش میخواست خواهرش رو سورپرایز کنه. حالا این وسط یک فستیوال موسیقی میدسامر هم بود که میخواست توی این فستیوال خواهرش رو برای تولدش سورپرایز کنه. خیلی همه چیز داشت با هم دیگه خوب مچ میشد. چند تا از دوستا و همکاراش اونو دم یک پمپ بنزینی میرسونن. اون پمپ بنزین به عنوان نقطه‌ای معروف بود بین آدم‌ها و مردم که اونجا وایسن و از ماشین‌ها هیچ هایک بگیرن. نیکول یک کوله پشتی بزرگ مشکی و بنفش داشت، یک کیف سبز همراهش بود و خب آماده شده بود که تا چند ساعت دیگه سفرش رو شروع کنه و برسه پیش خواهرش و تمام سورپرایز تولد و این برنامه‌ها. نیکول قبل از اینکه ناپدید شه دیده شده بود که با یک راننده آقایی صحبت کرده بود. این راننده بچه‌هاش هم داخل ماشینش بودن و با نیکول حرف زده بود. اول قرار بود یک مسیر نیکول رو برسونه، اما بعد متوجه شده بود که مسیرشون اصلا با هم نمیخوره و همونجا نیکول تصمیم گرفته بود که یک راننده دیگه ای رو پیدا کنه و پیشنهاد اون آقا رو رد کرده بود. ساعت 2:50 بعد از ظهر یک شاهدی یه زنی رو شبیه نیکول دیده بود که سوار یک ماشین زرد یا نارنجی مانند شده. میگه راننده ماشین سفید پوست بود، حدوداً 20 الی 35 ساله بود. یه تیشرت سفید آستین کوتاه خیلی معمولی تنش کرده بود. اما هیچ کس ندید که واقعا نیکول سوار این ماشین شده و رفته. یعنی در واقع یک شاهد دیده بود که نیکول داره با این ماشین صحبت میکنه ولی باز مطمئن نبود که نیکول بود یا نه. دوم اینکه ندیده بود که این زن سوار ماشین شه و بره. و این آخرین چیزی بود که حتی احتمالی یکی راجع به نیکول دیده بود و به پلیس گفته بود. خب نیکول به مقصدش نمیرسه. هیچ کس هم ازش خبری نداشت. چیزی که قرار بود تبدیل بشه به سورپرایز تولد خواهرش الان تبدیل شده بود به یک سورپرایز خیلی وحشتناک. پلیس، اعضای خانواده، دوستا، همکارا و یک عالمه داوطلب شروع کردن به گشتن مسیرها و مناطق اطراف بزرگراه، عکس و مشخصاتش رو همه جا پخش کردن. از مردم خواستن هر کسی که اون روز نیکول یا ماشین مشکوکی رو دیده با پلیس تماس بگیره، اما با وجود جستجوهای گسترده هیچ کدوم از وسایل نیکول پیدا نشد و هیچ رد قابل اعتمادی هم به دست نیامد که نشون بده بعد از ترک اون پمپ بنزین چه اتفاقی برای این زن افتاده. ناپدید شدن نیکول بازتاب رسانه‌ای خیلی بزرگی پیدا کرد خوشبختانه و برای اولین بار توجه رسانه‌های سراسر کانادا به کیس‌های مربوط به هایوی اشکا کشونده شد. البته همین موضوع بعدها بحث تلخ دیگه‌ای رو هم به وجود آورد، چون خانواده‌ها و فعالای بومی میگفتن تعداد زیادی زن و دختر بومی قبل از نیکول توی همین منطقه ناپدید یا کشته شده بودن، اما هیچ وقت کیساشون همچین پوشش رسانه‌ای و توجه گسترده‌ای داده نشده، دریافت نکرده. با این حال توجهی که کیس نیکول ایجاد کرد باعث شد مردم بیشتری بفهمن که اوکی، در امتداد این بزرگراه 16 زنها دارن ناپدید میشن و این تصادفی نیست و موضوع فقط چند تا حادثه جدا و اتفاقی نیست. این جاده سالهاست یک راز خیلی دارک رو داره با خودش حمل میکنه. همین پوشش گسترده یک سوال خیلی تلخی رو به وجود آورد. این سوال که چرا پرونده نیکول رو انقدر پوشش دادن، که البته خیلی خوب بودا، اما پرونده زنان و دختران بومی رو اصلا جدی نگرفتن و اصلا پوشش ندادن. همش میگفتن طرف خونه فرار کرده، خودش رفته، برمیگرده، مهم نیست، صبر کنی، چرا هیچ های کرد، چرا این کار کرد، چرا اون کار کرد، تقصیر خودش بود. کیس نیکول باعث شد که این نیاز شدید مردم توی منطقه مشخص شه که بابا ما به وسیله نیاز داریم، ما مجبوریم هیچ های کنیم چون هیچ راه دیگه‌ای برای از این ور به اون ور رفتن نداریم. این مسئله مطرح شد که مردم میدونن که این هایوی خطرناکه ولی چاره دیگه‌ای ندارن. تعداد خیلی زیادی از آدم‌ها صبح به صبح مجبورن برای رفتن به محل کار، مدرسه، دکتر، دیدن خانواده‌هاشون، قرارهای کاریشون، خرید، هر کاری هیچ هایک کنن و اینجوری برن به کاراشون برسن. طرف نمیتونه مثلا 15 ساعت پیاده بره که. چند سال بعد خانواده‌های قربانی‌ها و جوامع بومی یک گرد همایی بزرگ تشکیل میدن توی اطراف همون بزرگراه اشک‌ها یا بزرگراه 16. یه سری پیشنهاد مطرح میشه. یکی از مهمترین این پیشنهادها این بود که ما با یک سرویس حمل و نقل نیاز داریم، باید چنین خدماتی راه اندازی شه. با این حال هیچ کدوم از تغییراتی که بعدها به وجود اومد، که حالا خیلی هم تغییرات آنچنانی نیست ولی باز بهتر از هیچ، جواب سوال اصلی خانواده نیکول و خیلی از قربانی‌های دیگر رو ندادن. نیکول بعد از اینکه رسید توی پمپ بنزین سوار چه ماشینی شد
چی کار کرد، کی یا کیا رو دید و چه اتفاقی براش افتاد. بیشتر از 2 دهه از ناپدید شدن نیکول گذشت، اما کیسش هنوز حل نشده باقی مونده. تحقیقات پلیس روی کیسش داره انجام میشه، کیسش رو نبستن و خب چیزی که قرار بود یک سفر هیجان انگیز برای سورپرایز کردن تولد خواهرش باشه تبدیل شد به آخرین سفری که نیکول توی زندگیش کرده بود و یکی از معروف ترین رازهای پرونده های حل نشده بزرگراه 16. بریم سراغ ایلا کاترینا که فقط 14 سالش بود و کوچکترین فرزند خانواده بود. یک خانواده پرجمعیتی بودن. خانواده ایلا در طول سالها چندین بار جابجا شده بودن و خیلی وقتا شرایط باعث شده بود که اعضای خانواده برای مدتی مجبور شن جدا از هم زندگی کنن. اما با وجود تمام سختی هایی که توی زندگیشون داشتن، رابطه خیلی نزدیکی با هم دیگه داشتن و همیشه سعی می‌کردن هوای همو داشته باشن. ایلا هم توی سنی بود که های اسکول میرفت. خب یک دختر 14 ساله بود، هنوز بخش بزرگی از زندگی و آیندهش پیش روش بود. تا برسیم به 2 فوریه سال 2006. ایلا همراه خواهرش کایلا و برادرش تیم میرن به یک مرکز خریدی. مثل خیلی از نوجوانای همسن و سال خودشون، مثل خیلی از تینیجرها که میرن تو مرکز خریدا بگردن، شوخی کنن، اشغال کنن، تفریح کنن، اینا هم رفته بودن که با دوستاشون وقت بگذرونن. بعد از اون مرکز خرید ایلا میره خونه یکی از دوستاش و قرار بود که شب رو همونجا بمونه. اما توی ساعتی از شب به هر دلیلی، هر اتفاقی که میفته، تصمیم میگیره برگرده خونه. ایلا خونه دوستش رو ترک میکنه، اما هرگز به خونه خودشون نمیرسه. دیگه توی خط زمانی CCTV وجود داره و دوروبر ساعت 1 CCTV ها نشون میدن که تصویرش ثبت شده از یک خیابونی به اسم خیابون کوینز داره راه میره اونور، از کنار یک پمپ بنزینی رد میشه و مسیری که داشت میرفت به سمت خونه‌شون بود. اما باز دوباره اون سالها تمام خیابون‌ها CCTV نداشتن و کیفیتاشون هم خیلی افتضاح بود. دیگه ایلا توی CCTV مشخص نمیشه. یه سریا گفتن که یه کسی رو شبیه ایلا دیدن که سوار یک ون مشکی شده، ولی خب مطمئن نبودن. هیچ شماره پلاکی از اون ون نداشتن. راننده یا افرادی که داخل ون بودن رو ندیده بودن. و وقتی اسم ون در پرونده های جنایی میاد، آدم نفسش میگیره، چون میدونیم که قراره از یک جنایت صحبت کنیم. وقتی که ایلا به خونه نرسید، خانواده‌اش خیلی سریع عکسش رو پخش کردن، پوستر تو سراسر شهر گذاشتن، تو مرکز شهر، تو همون پاساژ. امیدوار بودن که یک نفر ایلا رو دیده باشه و یا یک خبری ازش داشته باشه. تا ما 8 روز بزنیم جلو. 10 فوریه یه راننده‌ای داشته از بزرگراه 16 رد می‌شده، به هر دلیلی زده بوده کنار و همونجوری که وایستاده بوده متوجه چیز عجیبی اون اطراف میشه. حس میکنه یه چیزی انگار برجسته است، حس خوبی نمیگیره، اما نمیره جلو. پلیس رو خبر میکنه. پلیس به محل میرسه و خیلی زود میفهمن اون چیز مشکوک برجسته که زیر شاخ و برگ و اینا قایم شده بود یک جسده و جسد پیدا شده متعلق به ایلا بود. جسد رو میبرن برای کالبد شکافی. کالبد شکافی نشون میده که ایلا بر اثر ضربه شدیدی که با یک جسم سخت به سرش وارد شده جونش رو از دست داده. و خب این خیلی غم انگیزه. سفری که با یه روز معمولی توی مرکز خرید شروع شده بود، با دوستاش داشت میگفت، میخندید، فقط چند ساعت بعد تبدیل شد به آخرین شب زندگی یک دختر 14 ساله. قتل ایلا فقط و فقط برای خانواده‌اش سخت بود و اینجوری نبود که فقط خانواده‌اش رو داغدار کنه. یک جامعه، کل مردم اونجا ناراحت بودن و توی شاک فرو رفته بودن، چون ایلا خیلی محبوب بود. به علاوه اینکه فقط 14 سالش بود. 14 سالگی خیلی سن کمیه و مورد ناراحت کننده تر این که جسدش برای 8 روز همینجوری کنار اون هایوی ول شده بود و بله، دوباره داره اسم اون هایوی لعنتی به گوش مردم میخوره. دوباره یک اتفاقی افتاد که برای همه ریمایند شه چقدر اون جاده و اون منطقه برای زنها و دخترهای بومی خطرناکه. اما خانواده ایلا نذاشتن که کیسش خیلی راحت از یاد مردم بره. مادرش آدری غمش رو تا لحظه آخر به عنوان وسیله‌ای برای اعتراض و دادخواهی استفاده کرد. توی سال 2007 حدود 650 کیلومتر از جایی که جسد دخترش پیدا شده بود تا
بعدها یه لوکیشن دیگر رو پیاده روی کرد تا اسم دخترش رو زنده نگه داره، تا به مردم یادآوری کنه که این جاده خطرناکیه و هزاران، صدها، دهها، نمیدونیم تعداد خیلی زیادی از زنها و دخترها جونشون رو از دست دادن توی این جاده. و مادرش سالهای بعد هم این پیاده روی ها رو ادامه داد. اونجوری نبود که فقط یک بار این کار رو انجام بده، یک روتینی بود تو زندگیش. اما متاسفانه قبل از اینکه بتونه بفهمه چه بلایی سر دخترش اومده و چه کسی یا کسایی باعث و بانی این اتفاق تلخ بودن، خودش از دنیا میره. اما بعد از مرگ مادر ایلا بقیه اعضای خانواده و حامیاش راهش رو ادامه دادن. توی سال 2015 یکی دیگه از فامیلاش یک پیاده روی 23 کیلومتری ترتیب داد که باز دوباره از محل پیدا شدن جسدش شروع میشد و میرسید به جلوی دادگاه. خیلی مسیر جالبی بود. افراد زیادی شرکت کرده بودن توی این پیاده روی. شرکت کننده ها عکسای ایلا و بقیه قربانی ها رو داشتن با خودشون حمل میکردن و یک خواسته خیلی ساده اما واضح داشتن. اونم این که پلیس باید کیس ها رو باز نگه داره، دست از تحقیق نکشه و بالاخره جواب خانواده ها رو بده. پرونده ایلا هم همچنان جزو پرونده های حل نشده است، اما جزو اون آدم ها و قربانی هاییه که وقتی اسمش رو میشنویم یاد خانواده‌اش میافتیم. خانواده و اطرافیانی که سالهای سال با بی‌جوابی حاضر نشدن که اجازه بدن دخترشون فقط به یک عکس در لیست قربانی ها ذخیره بشه. مکی بیسیل 27 ساله یک مادر جوون بود که یک پسر 5 ساله‌ای داشت و از اون مراقبت میکرد. اما مکی اونجوری نبود که فقط به بچه خودش عشق بورزه، کلاً عاشق بچه‌ها بود. حتی چندین و چند بار توی جامعهشون به عنوان مادر موقت از بچه‌هایی که سرپرست نداشتن نگهداری کرده بود. توی یک مدرسه محلی کار میکرد، مدتی منشی بود و برای تامین زندگی خودش و پسرش کار نظافت هم انجام میداد. اطرافیانش میگفتن با این که این زن توی زندگیش سختی‌های بسیار زیادی دیده، معمولاً سعی میکرد اون بخش سنگین ماجرا رو پیش خودش نگه داره و جلوی بقیه شاد و امیدوار باشه. مکی از اون آدمایی بود که حضورش توی خونه کاملاً حس میشد. روحیه خیلی عالی هم داشت. عاشق نقاشی و رنگامیزی بود. برای تولدها و جشنهای خانوادگی با ذوق خونه رو تزیین میکرد. این مراسم براش خیلی مهم بودن و وقتایی که خونه تنها بود همیشه آهنگای مورد علاقه‌شو با صدای بلند پخش میکرد و میرقصید و کاراشو انجام میداد. از اون خنده هایی داشت که انقدر مصری بود که همیشه حتی بعد از نبودش همه با خندش یادش میکردن. میخوام بگم با یک زن جوون پر از انرژی، خونگرم طرف بودیم که هر چقدر خودش سختی کشیده بود اما باز سعی میکرد برای بقیه حال خوب و حس امنیت بسازه. بریم به شب 13 ژوئن سال 2013. مکی به یک مهمونی دعوت میشه و این مهمونی که داشت میرفت، این خونه فقط 20 دقیقه با خونه خودش فاصله داشت. میره به مهمونی میرسه، دیگه نیمه شب شده بود. مهمونی رو همراه با کازینش کیت و یکی از دوستاش ترک میکنه. هر سه تاشون سوار ماشین میشن و میخواستن برن یک کلبه‌ای. این کلبه از همون مسیر جنگلی رد میشد، اما متاسفانه ماشین توی جنگل وسط نصف شب خراب میشه. توی بعضی از منابع هم نوشته بودن گیر میکنه یه جایی، حالا من نمیدونم کدومش دقیقاً درسته. و از این لحظه به بعد اتفاقاتی که میفته پر از قسمت‌های نامعلومه. ما خط زمانی از اتفاقات درست رو نداریم. معلوم نیست که این زن دقیقاً چقدر بعد و برای چه مدتی از کازینش و دوستش که دوتا مرد بودن جدا شده. به کدوم سمت رفته؟ آیا تو جنگل گم شده؟ آیا تونسته اصلا از اون منطقه خارج شه؟ مهم اینه که فرداش روز پدر بود و مکی برای روز پدر هم به خونه برنگشته بود. با خانواده‌اش تماس نگرفته بود. با خواهر و برادراش همیشه تماس میگرفت، روزانه تماسی نداشت و همونجا خانواده‌اش فهمیدن که یک اتفاق بدی برای مکی افتاده. شروع میکنن زنگ زدن به اطرافیان و دوستا و همکارای مکی. هیچ کدوم خبر نداشتن. میرن دم در خونه اطرافیان مکی، اما خب همونطوری که میشه حدس زد هیچ کس مکی رو ندیده بود و پیش اونا نبود. روز 17 ژوئن ناپدید شدنش به پلیس گزارش داده شد و خیلی زود یک کمپ جستجو نزدیک آخرین منطقه‌ای که احتمال میدادن مکی اونجا بود راه افتاد. حدود 300 نفر از اعضای خانواده و اهالی جوامع اطراف برای پیدا کردنش اومدن و پلیس، نیروهای امداد، سگ‌های جستجو، تیم‌های هوایی، همه اینا وارد عملیات جستجو شدن. جاده‌های جنگلی، رودخونه‌ها، بوته‌زارها، مسیرهای اطراف، همه رو بارها و بارها گشتن. هر چیزی که پیدا می‌کردن، از تیکه‌های لباس و دکمه گرفته تا استخون، برای بررسی جمع می‌کردن و تحویل پلیس می‌دادن. اما متاسفانه هیچ کدوم از این چیزا
متعلق به مکی نبود. چند هفته میگذره و بعد از گذر این تایم و نگرفتن هیچ نتیجه‌ای عملیات کم کم متوقف میشه. اما خانواده‌اش و اهالی اون منطقه دست بر نداشته بودن. از اون شب نه مگی پیدا شده، نه لوازمش، نه لباساش و نه هیچ سرنخی که بتونه کوچکترین توضیحی بده که این زن کجا رفت. بعد از ترک اون مهمونی چه اتفاقی براش افتاده بود. ناپدید شدن مکی زندگی رو برای خانواده‌اش به خصوص بچه 5 سالش خیلی سخت کرد. پسرش سنش خیلی کم بود، فقط 5 سال داشت که مادرش رو از دست داد و خب هنوز برای خیلی از بخش‌های مهم زندگیش به مادرش نیاز داشت. پدرش هم که گور به گور شده نمیدونیم مثلا کجا بود. تنها چیزی که ما میدونیم اینه که این پسر 5 ساله از اون لحظه به بعد، از لحظه‌ای که مادرش مفقود شد، مجبور شد که سالهای کودکی و نوجوانیش رو بدون اینکه بدون مادرش کجاست یا چه اتفاقی براش افتاده پشت سر بذاره. خانواده مکی هم بعد از این جستجو دست بر نداشتن. پیتر برادر مکی تو تمام این سالها با تمام پلیس هایی که کیس مکی رو دستشون داشتن در ارتباط بود، مدام بهشون یادآوری میکرد که خواهش میکنم کیس خواهرم رو فراموش نکنید، پیگیری میکرد و چند بارم به رسانه ها گفت هنوز ته دلم انتظار دارم که یه روز در خونه باز شه و مکی بیاد داخل. و این همون حس بدیه که عقب‌تر هم ازش صحبت کردم. ببینید این که شما عزیزت رو از دست بدی خیلی سخت، اصلا شکی توش نیست، اما یه لول سخت‌تر از اون موقعی که شما عزیزت رو از دست بدی و هیچ جسد یا کلوزری براش نداشته باشی. وقتی که شما هیچ جواب مشخصی نداشته باشی، پایان بندی نداشته باشی، چه اتفاقی میفته؟ ذهن به صورت فعال روزانه میاد و بدترین دیالوگ ها رو برای شما آماده میکنه. خانواده مکی بر این باورن که اون شب حداقل 1 نفر میدونسته که چه اتفاقی برای مکی افتاده. به هر حال بیشتر از 12 ساله که گذشته و کیسش هنوز بازه. حالا دوباره برگردیم به گلوریا رو یادتون هست، همون قربانی که کیس رو باهاش شروع کردیم. وقتی که سال 69 جسد گلوریا رو پیدا کردن، پلیس هنوز قتلش رو جزو قتل‌های این بزرگراه نذاشته بود. هنوز یک مجموعه‌ای به اسم قتل‌های بزرگراه اشک‌ها درست نشده بود و بعدها وقتی قتل‌های دیگه اتفاق افتاد، گلوریا رو هم کیسش رو چسبوندن به پرونده بزرگراه 16. این رو هم در نظر داشته باشید که امکانات پزشکی قانونی در مقایسه با امکاناتی که الان وجود داره واقعا محدود بود، پشمک بود. اصلا خبری از آزمایش‌های DNA نبود. بخش بزرگی از تحقیقات فقط و فقط مربوط به این میشد وابسته به خود کرایم سین بود یا گفته های شاهدها یا آخرین افرادی که قربانی رو دیده بودن یا اطلاعاتی از شخص قربانی داشتن. توی سالهای بعد که همچنان زنها و دخترهای دیگه‌ای داشتن توی این هایوی مفقود می شدن یا جسدشون پیدا می شد، تازه نیروی بیشتری گذاشتن و پلیس ها اینجوری بودن که حالا میتونستن روی هر کیس عملیات جداگانه ای رو شروع کنن. یعنی ببینید هنوزم نیومدن یک تیم خیلی بزرگ و گسترده بذارن که فقط و فقط روی این قربانی ها تمرکز داشته باشه. اما خب هر پرونده رو داشتن تلاش میکردن به صورت جداگانه ببرن جلو، اسم قربانی رو ثبت کنن، آخرین محل دیده شدنش رو، مسیر رفت و آمدش رو و شباهتش رو با پرونده های دیگه کنار هم بچینن. برای همینم تصویری که امروز از این پرونده ها به عنوان یک بحران چند دهه‌ای داریم، اون موقع هنوز به این وضوح دیده نمیشد. تو همین سالا خیلی از خانواده‌های بومی می‌دیدن وقتی برای گزارش گم شدن دختر یا زن جوانی به پلیس مراجعه میکنن، نگرانیشون اونطور که باید جدی گرفته نمیشه. بعضیاشون میگفتن پلیس گزارش رو فوراً ثبت نمی‌کرد. بعضی خانواده‌ها مدت‌ها هیچ خبری از روند تحقیقات نمی‌گرفتن، پلیس بهشون نمیگفت و اکثر مواقع به جای تمرکز روی پیدا کردن قربانی و مجرم، درباره لایف استایل یا رفتار خود اون زن قضاوت می‌شدن. کم کم خانواده‌ها و جوامع بومی شروع کردن با صدای بلندتر راجع به این بحران و مشکل صحبت کردن. شروع کردن تجربه‌های مشترکشون رو با همدیگه در میون گذاشتن و این باعث شد که بتونن به دنیا نشون بدن این فقط یک تجربه مشابه نیست، یک اتفاقیه که داره برای ماها میفته. از یه جایی به بعد انقدر فشار خانواده‌ها، مردم و جوامع بومی زیاد شد که افکار عمومی کم کم تغییر کرد و دیگه کسی نمیتونست به چشم یه سری پرونده مفقودی ساده به هایوی 16 نگاه کنه. بالاخره توی سال 2005، پاییز سال 2005، پلیس یک گروه ویژه‌ای تشکیل داد که بیان و فقط روی قتل‌ها و ناپدید شدن‌های اون لوکیشن کار کنن. سوال‌های اصلی این تیم چیا بودن؟
آیا یه قاتل زنجیره‌ای پشت این جنایت ها یا آیا چند تا مجرم مختلف دارن توی این مناطق فعالیت میکنن اما خب جرماشون شبیه همه به خاطر اینکه شرایط خطرناک و دورافتاده این جاده ها هم یکسانه و باعث شده جرماش صحنه‌های جرم مثل هم باشه. با ادامه بررسی ها سال بعد به 18مین پرونده رسیدن که شامل تا اونجا 13 تا قتل حل نشده و 5 تا زن ناپدید شده بود. این پرونده ها از سال 69 شروع شده بودند تا سال 2006. کار این تیم فقط این نبود که پرونده های قدیمی رو از قفسه بکشه بیرون و یه نگاه دوباره‌ای بهشون بندازه. مأمورها صدها جعبه سند، گزارش های پلیس، مصاحبه ها، مدارک قدیمی، همه اینا رو وارد یک پایگاه اطلاعاتی مشترک کردن، بلکه شاید بتونن اسمها، خودروها، محلها و مظنونهای تکراری رو کنار هم بذارن. مدارکی که زمان تحقیقات اولیه امکان بررسی دقیقشون وجود نداشت، با آزمایش DNA و روش‌های جدید پزشکی قانونی دوباره مورد بررسی قرار گرفتن و این تیم سراغ آدم‌هایی رفتن که شاید سالها قبل بازجویی شده بودن اما به دلیل کمبود مدرک از دایره تحقیقات خارج شده بودند. برای اولین بار قرار بود این پرونده‌های پراکنده مثل تیکه‌های یه پازل بزرگ کنار هم چیده بشن تا بلکه معلوم شه پشت این همه ناپدید شدن، مفقودی و قتل واقعاً چه الگویی پنهان شده. اما این رو هم فراموش نکنیم، با وجود راه اندازی تیم به این بزرگی و پیشرفت علم و تکنولوژی، حل کردن پرونده هایی که خیلیاشون دهه‌ها ازشون گذشته واقعا کار سختی بود. بعضی از شاهدها فوت کرده بودن. بعضیا بعد از گذشت این همه سال دیگه جزئیات و اونجور که باید به خاطر نداشتن و بخش زیادی از مدارک فیزیکی هم کلاً از بین رفته بود. از طرف دیگه محل وقوع خیلی از این اتفاقا مناطق جنگلی و دورافتاده‌ای بود که گاهی ساعت‌ها با نزدیکترین شهر فاصله داشتن. خب من گفتم بهتون اون هایوی وسیعی بود. همین موضوع هم پیدا کردن شاهد، حفظ کرایم سین و شروع سریع جستجو رو سخت‌تر می‌کرد. یه مشکل بزرگ دیگه که نباید ازش غافل شیم، بی‌اعتمادی قدیمی بود که بین پلیس و خیلی از خانواده‌ها و جوامع بومی وجود داشت. یادتونه دیگه گفتیم پلیس گزارش ناپدید شدن عزیزشون رو از همون اول جدی نگرفته بود. اونا هم دلشون نمیخواست الان کلا با پلیس همکاری کنن. وقتی یه جامعه سالها احساس کنه صدا شنیده نمیشه، طبیعیه که همکاری، حرف زدن با پلیس و اعتماد به روند تحقیقات هم سخت‌تر بشه. این بی‌اعتمادی هم چیزی نبود که حالا با تشکیل یه تیم جدیدی یه شب اب بین بره و محلی‌ها بگن اوکی این همه سال ما رو نادید گرفتید، حالا الان شروع کردید تحقیقات باشه حل دیگه اوکی با هم. اما خب تشکیل این تیم هم بی‌نتیجه نبود. این تیم بیش از 1500 نفر رو به عنوان افراد مورد توجه بررسی کردن. حدود 2500 تا مصاحبه انجام دادن و بیشتر از 800 نمونه DNA رو برای مقایسه جمع آوری کردن. نامبرها واقعا بالاه. حالا ما هم قراره بریم سراغ بعضی از مهمترین آدم‌هایی که به هر دلیلی وارد این تحقیقات جنایی شدن و ببینیم که چرا وارد شدن، اسمشون چیه، کیان، چه مدارکی بر علیهشون وجود داشته، چه چیزایی بیشتری ازشون کشف شده و چه چیزهایی فقط در حد احتمال باقی مونده و پلیس هنوز نتونسته اثباتش کنه. بیشتر افرادی که راجبشون تحقیق کردن و بازجویی کردن بعد از بررسی از این فهرست کنار گذاشته شدن، اما آزمایش DNA اونا رو به یک آدمی رسون. یک مردی به اسم بابی جک فاولر. بابی میتونست به قتل مکی ارتباط داشته باشه. پلیس به این نتیجه رسیده بود که اون احتمالاً توی قتل چند تا زن دیگه هم نقش داشته. این رو هم بهتون بگم، متوجه شدن که فقط و فقط توسط یک قاتل قتل و مفقودی توی اون هایوی اتفاق نمی افتاده و احتمالاً چند تا مجرم مختلف توی زمانهای متفاوت از شرایط خطرناک این جاده سوء استفاده کردن، مرتکب جرم شدن. اما با وجود همه این بررسی ها تعداد زیادی از پرونده ها هنوز بدون جواب باقی مونده. حالا بریم سراغ بابی. بابی یک کارگر هوملس اهل تگزاس بود که سالها بین ایالت‌های مختلف آمریکا و کانادا رفت و آمد می‌کرد. لایف استایلش اینجوری بود که هر جا می‌رسید یه کار موقتی پیدا می‌کرد، مدتی میموند، کار می‌کرد، پول می‌گرفت، بعد دوباره یه ماشین قدیمی، یه ماشین داغونی داشت، سوارش می‌شد، میرفت و قیبش میزد.
همین لایف استایل باعث شده بود که دنبال کردن مسیر رفت و آمداش خیلی سخت باشه، چون ممکن بود امروز توی تگزاس باشه، چند ماه دیگه سر از یه جای دیگه در بیاره، بعدش بره تو بریتیش کلمبیا، بعد دوباره یه جای دیگه، بدون اینکه هیچ رد درست حسابی از خودش باقی بذاره. اما پشت ظاهر این کارگر هوملس سابقه‌ای طولانی از خشونت پنهان شده بود. بابی توی ایالت‌های مختلف جرم‌هایی هم مرتکب شده بود، مثل اقدام به قتل، حمله با سلاح، آزار جنسی، آدمربایی و آتش زدن عمدی. کلاً بابی اینجوری بود که خیلی وقتا ممکن بود توی برخورد اول آدم جذاب و بی آزاری به نظر برسه، اما تو یه آن اخلاقش میتونست عوض شه و به شدت خشن و تهاجمی و خطرناک شه. یعنی 0 تا 100ش یه ثانیه بود. از همه اینا وحشتناکتر این بود که یک نگاهی داشت، یک نگاه بیمارگونه و مریض و حال به همزنی داشت به زنها. این نگاهش هم این بود که هر زنی، مهم نیست کی باشه و چی باشه، هر زنی که داره هیچ هایک میکنه، هر زنی که مشروب میخوره، هر زنی که سیگار میکشه، هر زنی که کلاب میره، بار میره و obviously هر زنی که لباس باز میپوشه خرابه و مستحق خشونت جنسیه. چند تا زنی که از حمله های بابی جون سالم به در برده بودن به پلیس میگن که میدونید وقتی بابی به ما حمله کرد حالتی بود که فقط قصدش تعرض جنسی نبود، اون واقعا انگار تلاش داشت ما رو بکشه و ما شانس آوردیم که تونستیم از دستش فرار کنیم. یکی از همین حادثه ها توی سال 1995 باعث شد که بابی دستگیر شه. بابی توی یک بار با یه خانومی آشنا میشه، دعوتش میکنه به موتلی که اقامت داشت و اونجا توی اون موتل نه بهش نوشیدنی میده، نه شروع میکنه باهاش حالا حرف زدن، لاس زدن یا رابطه جنسی برقرار کردن یا هر چیزی، زندانیش میکنه توی هتلش. اون زن بعد از چندین ساعت تقلا، موقعی که احتمالاً بابی اون اطراف نبوده، بالاخره تونست در حالی که کامل برهنه بود، در حالی که دستاش بسته شده بود، خودش رو از پنجره پرت کنه پایین، طبقه دوم بود و فرار کنه. بابی به خاطر آدمربایی، آزار و تلاش برای به اون خانوم محکوم شد و یه حکمی هولوش مثلا 16 سال زندان بهش دادن. اما ارتباط بابی با پرونده های بریتیش کلمبیا چیه؟ این ارتباط بعدها مشخص میشه. توی سال 2012 فناوری های جدید به پلیس اجازه داد که نمونه دی ان ای یک مرد ناشناس رو که از کیس قتل مکی باقی مونده بود دوباره بررسی کنن. پلیس مشخصات دی ان ای این مرد ناشناسی که پیدا کرده بود رو میده به بانک اطلاعاتی بین‌المللی اینترپل و اونا به کی میرسن؟ به بابی. و اینو در نظر داشته باشید این تطبیق توی اون زمان قدیمی ترین کیسی بود که از طریق بانک دی ان ای اینترپل به نتیجه رسیده بود و خب این خیلی چیز خوبی بود برای پلیس و جامعه. یعنی تقریبا 38 سال بعد از قتل پلیس بالاخره میدونست چه کسی با چه قربانی در ارتباط بوده و به این نتیجه رسید که بله، بابی احتمال زیاد مسئول قتلش بوده. بابی همون سالی که قتل مرتکب شده بوده برای یک شرکت سقف سازی کار میکرده. این شرکت سالها قبل تعطیل شده و مدارکش هم از بین رفته. برای همین پلیس نتونست دقیقاً بفهمه که بابی تو مدت که تو بریتیش کلمبیا بوده کجاها میرفته، با چه آدم‌هایی ارتباط داشته، چه کارایی میکرده. و خیلی جالبه با اینکه توی آمریکا سابقه خیلی درخشان و قهوه‌ای جنایی مفصلی از خودش به جا گذاشته بود، ظاهراً هیچ سابقه‌ای ازش توی بانک اطلاعاتی پلیس کانادا وجود نداشت. انگار هر بار وارد یک کشوری میشد میدونست که چجوری باید تقریبا نامرئی حرکت کنه. بابی توی سال 2006 قبل از اینکه اصلا به اسمش برسن توی زندان در حالی که داشت دوران محکومیتش رو میگذرون و به امید آزادی بود، به امید این بودش که این 15-16 سالش بگذره و بیاد بیرون، توی سن 66 سالگی بر اثر سرطان ریه از دنیا میره و تقریبا 6 سال بعد تازه به پروندهش میرسن. خب امکان بازجویی باهاش دیگه وجود نداشت، نمیتونستن محاکمش کنن و حتی نمیتونستن هیچ اعترافی ازش بگیرن. ولی خب بالاخره خانواده مقتول بعد از مدت‌ها فهمیده بودن که چه کسی دخترشون رو ازشون گرفته، اما دادگاهی نتونستن برگزار کنن. خیلی از سوالاشون پاسخ داده نشد و اینکه همه میخواستن بدونن آیا این تنها قربانی بابی بود؟ این مردی که انقدر سابقه افتضاحی با زنها داشت، این مردی که رسما خونه به دوش بود و خیلی راحت از این ور به اون ور میتونست بره غیب شه و اگرم جنایتی میکنه ردش رو مخفی کنه، آیا فقط همین یک نفر رو کشته بود یا زنهای دیگه هم مورد هدف قرار داده بود؟ مظنون بعدی کودی آلن لگاباکاف بود، یه جوون 20 ساله
ساله که توی بریتیش کلمبیا دستگیر شد. کسایی که میشناختنش کودی رو یک جوون معمولی توصیف میکردن که عاشق هاکی بازی کردن، اسنوبورد دوست داره، شغل داره و تا اون زمان سابقه جنایی مهمی هم نداشت. یعنی اصلا توی رادار پلیس نبود. کودی توی یک نمایندگی ماشین کار میکرد و از بیرون هیچ چیز خاصی وجود نداشت که نشون بده پشت این ظاهر عادی یه قاتل زنجیره‌ای پنهان شده. جنایت‌های شناخته شده کودی از سال 2009 شروع شد، زمانی که خودش فقط 19 سال داشت. ولی دستگیریش تقریباً کاملاً اتفاقی بود. شب 27 نوامبر سال 2010 یک مأمور پلیسی متوجه یه وانت مشکی شد که از جاده جنگلی متروکه وارد بزرگراه شده. چی شد که پلیس متوجه این ماشین شد؟ این ماشین داشت با سرعت زیاد و به شکل زیگزاگی نامنظم رانندگی میکرد. مأمور بهش شک میکنه، بهش میگه بزن بغل و تصور اون پلیس این بودش که این آدم برای شکار غیرقانونی وارد جنگل‌های اطراف این هایوی شده و خب منم میخوام نگهش دارم که جریمه‌اش کنم. شاید حالا این وسط‌ها مستی چیزی هم باشه، مدارک هم نداشته باشه، 2 تا جریمه دیگه هم روش. ماشینو میزنه بغل، مامورا پیاده میشن، نزدیک ماشین میشن و به محض اینکه این مرد رو میبینن متوجه میشن که روی صورت، پاها و لباسهای کودی پر خونه. حتی داخل وانتش هم آثار خون دیده میشد. اما دیدن این خون تنها چیز عجیبی نبود. خب میتونست بگه من از شکار اومدم. یک کوله پشتی دخترونه، کارت شناسایی و چند تا وسیله دیگه که همشون وسیله‌های دخترونه بودن و انگار مال یک دختر نوجوان بود توی ماشینش پیدا کردن. کودی میگه که من توی جنگل مشغول شکار غیرقانونی گوزن بودم. اما خب لاشه گوزن هیچ اثری از لاشه گوزن توی ماشینش وجود نداشت. برای همین در حالی که حالا اونو نگه داشته بودن یا دستگیرش کرده بودن، یک مأمور حفاظت از محیط زیست میفرستن. این مأمور میره رد لاستیکای وانت رو روی جاده چک میکنه و اینم در نظر داشته باشید که جاده کاملا از برف پوشیده شده بود و کمی بعد به یک جسد میرسن. جسد متعلق به یک دختری بود به اسم لورن دان لزلی، یک دختر 15 ساله که بدنش داخل یک گودال پر از شن پیدا شد و مشخص بود که مدت زیادی نیست که از مرگش گذشته. تحقیقات بعدی نشون داد لورن و کودی از طریق سوشال میدیا با هم آشنا شده بودن. کودی شب قبل بعد از رد و بدل کردن کلی تکست قرار گذاشته بود باهاش که همدیگر رو ببینن. بنابراین برخلاف چیزی که خیلی از روایت ها میگن و اشتباهه، لورن یک هیچ هایکر تصادفی نبود که کودی کنار جاده پیداش کرده باشه. اونو از قبل تقریبا همون میشناختن یا آشنایی ساده‌ای بینشون صورت گرفته بود، از طریق اینترنت با لورن ارتباط گرفته بود و حتی قرار ملاقات رو با هم هماهنگ کرده بودن. دستگیری کودی باعث شد که پلیس زندگی وانت و خونه هایی که داخلشون سکونت داشت رو با دقت بررسی کنه و این تحقیقات در نهایت اونو به 3 تا قتل دیگه مرتبط کرد. 2 تا زن 35 ساله و یک زن 23 ساله. جسد یکیشون داخل یک معدن شن پیدا شد. جسد مقتول دوم توی یک پارک دور افتاده تو همون منطقه پیدا شد. اما جسد زن 23 ساله هیچ وقت پیدا نشد و خانواده‌اش هنوز نتونستن بقایاش رو به خونه برگردونن. اما مقدار خیلی زیادی از خون و دی ان ایش داخل خونه کودی و روی وسایل مختلف پیدا شد. در واقع دی ان ای هر 3 تا مقتول روی تمام وسایل و لباس‌ها و داخل محل زندگی کودی وجود داشتن و همین مدارک پزشکی قانونی 3 تا پرونده‌ای رو که تا اون موقع داشتن جدا از هم بررسی می‌شدن تونست فقط و فقط به یک قاتل وصل کنه. توی سپتامبر 2014 اونو توی همه 4 تا قتل‌های درجه 1 مجرم شناختن. کودی به حبس ابد محکوم شد و تا گذشت 25 سال از دوره محکومیتش اجازه نداشت آزادی مشروط درخواست بزنه. این به این معنا نیست که اگر بعد از 25 سال آزادی مشروط بخواد قبول کنن، یعنی تازه اون موقع میتونه شروع کنه آزادی زدن. تجدید نظر کرد روی حکمش، تجدید نظرش رد شد، دوباره تجدید نظر زد. دیوان عالی کانادا توی سال 2017 حاضر نشد پروندهش رو دوباره بررسی کنه و ما اینجا باید با کودی خداحافظی کنیم و بریم سراغ مظنون بعدی.
نفر بعدی ادوارد دنیس آیزک بود که ادوارد هم یک قاتل زنجیره‌ای بود که بین سال 81 تا 82 یعنی فقط یک سال 3 زن و دختر رو به قتل رسوند. جنایت‌های ادوارد سالها قبل از تشکیل این گروه جستجوی قاتل هایوی اتفاق افتاده بود، اما چون قربانی‌هاش زنها و دخترهای آسیب پذیر بودن و بعضیاشون با هیچ های کردن این ور اون ور میرفتن، اسم ادوارد بعدها وارد بحث‌های مربوط به هایوی اشکا شد. اولین قربانی شناخته شده ادوارد یک خانومی بود به اسم جین مری کوواچ، یه خانم 36 ساله که سال 1981 ناپدید شد. آخرین بار حوالی همون بزرگراه 16 دیده شده بود و وایساده بود که بتونه هیچ هایک کنه. بعد از اون دیگه کسی ندیدش. یک روز بزنیم جلو، یک آقایی برای جمع کردن هیزم رفته بود اطراف همون بزرگراه و جنگلش و یه دریاچه‌ای بود رفته بود اونجا که یک جسدی داخل یه گودال پر از آب پیدا میکنه. جسد متعلق به جین بود. جین با گلوله کشته شده بود و بدنش هم بارها و بارها با چاقو ضربه خورده بود. تحقیقات خیلی گسترده‌ای رو شروع میکنن، سرچ میکنن، اما خب هیچ مدرکی پیدا نمیکنن که کی قاتل بوده و یا حتی مدرکی که ذره‌ای به ادوارد نزدیکترشون کنه. قربانی بعدی رازویتا فوکبکولر بود که حدود 1 ماه بعد ناپدید شد و رازویتا 13 ساله بود. شب 4 نوامبر سال 81 از یک مهمونی میاد بیرون و قصد داشتش که یک مسیر رو بره به سمت خونه. این مسیر رو مجبور بود هیچ هایک کنه چون طولانی بود و نمیتونست پیاده بره. رازویتا هیچ وقت به خونه بر نمیگرده و 1 هفته بعد یه آدمی که برای دویدن رفته بود به یک منطقه جنگلی جسد پیدا میکنه. شباهت‌های بین قتل رازویتا و جین باعث شد که پلیس همون موقع یک احتمالایی بده که یک نفر این 2 زن رو به قتل رسونده و باید دنبال یک قاتل باشن، اما خب باز دوباره مدارک کافی برای شناسایی قاتل وجود نداشت تا اینکه سالها بعد وقتی ادوارد رو دستگیر کردن اون مسئولیت قتل هر 2 رو به عهده گرفت. 3مین قربانیش نینا ماری جوزف بود. نینا 15 سالش بود. توی سال 82 به قتل میرسه. جسدش توی یک پارکی پیدا میشه و باز دوباره پلیس با تحقیقات اولیه نمیتونه اون زمان بفهمه که کی قاتل نینا بوده. اما این بار سر قتل نینا ادوارد تنها کسی نبود که از این قتل با خبر بود. خب چون خودش قتل رو انجام داده بود. دوست دخترش هم فهمیده بود که ادوارد قتل مرتکب شده. حتی از محل و شرایط ولی شدن جسد هم خبر داشت. اما چرا دوست دختر ادوارد همون موقع پیش پلیس نمیره؟ چون ادوارد بدجوری تهدیدش میکنه که بلایی که سر نینا آوردم رو سر تو هم میارم و همونطوری که پلیس نمیتونه به من برسه سر جسد نینا، مطمئن باش سر جسد تو هم به من نمیرسن. این میشه که دوست دخترش برای چند سال از ترسش سکوت میکنه. اما اواخر سال 85 دوست دختر سابق ادوارد که باهاش الان در ارتباط نبود محل زندگیش هم عوض میکنه، از اون منطقه کاملا دور میشه و وقتی که احساس میکنه دیگه مستقیما در خطر نیست و ادوارد لوکیشنش رو نمیدونه میره و همه چیز رو به پلیس میگه. اطلاعاتی که این خانم به پلیس داد باعث شد که ادوارد توی 7 فوریه سال 86 دستگیر بشه. چند سال بعد دادگاهاش برگزار شد. یه مقدار طول کشید برسیم به سال 89. نزدیک به 8 سال بعد از قتلهاش اون رو به 3 حکم حبس ابد محکوم کردن و تا 15 سال هم نمیتونست کلا درخواست آزادی مشروط بزنه که باز هم اگر بعد از 15 سال درخواست بزنه به این معنا نیست که قبولش کنن، یعنی اجازه بدن که آزاد شه. حالا دوباره ادوارد رو بزنیم کنار، بریم سراغ باسن پیپی بعدی، برایان پیتر آرپ که اون هم یک قاتل زنجیره‌ای بود. قتل‌های برایان همه اطراف همون هایوی اتفاق میافتاد. قربانی اولش اسمش مارنی بلنچارد بود. آخرین بار حدود ساعت 2 صبح توی 22 نوامبر سال 89 بیرون یک نایت کلاب دیده شده بود. یه راننده تاکسی دیده بودش که یک مردی با موهایی که تا روی شونشه سوار یک وانت کوچیک خاکستری کرده این زن رو. در واقع اینجوری بود که مارنی اولش داره مردد بود و نمیخواست سوار شه، ولی بعدش سوار اون ماشین میشه و از اونجا دور میشن. 3 هفته میگذره این زن مفقود شده بوده و بعد از 3 هفته یک آبری استخون فک انسان رو توی محوطه جنگلی که داشت رد میشد پیدا میکنه. سری پلیس رو خبر میکنه. پلیس میان اون اطراف رو میگردن، جمجمه پیدا میکنن، یه سری استخون دیگه پیدا میکنن و با استفاده از علم دندون پزشکی میفهمن که بله تمام این بقایایی که پیدا کردن متعلق به مارنیه. اما
حالتی بود که انگار حیوان‌ها اومده بودن و به جسد این زن حمله کرده بودن و تیکه تیکش کرده بودن. یعنی یک جسد کامل ازش نداشتن. تیکه هایی از بدن و استخونش باقی مونده بود که کافی بود برای اینکه بتونن شناساییش کنن، اما نمیدونم چطوری بگم، یک بدن کامل نبود و برای همین هم پزشکی قانونی نتونست علت دقیق مرگ رو تشخیص بده. پلیس توی سال 1990 برایان رو در ارتباط با قتل مارنی دستگیر میکنه، ازش نمونه مو میگیرن، میفرستنش برای آزمایش. اما دادگاهش جوری پیش میره که توی دادگاه میگن مدارکی که بر علیه این آدم پیدا کردین کافی نیست و اون آزاد میشه. این پرونده دوباره باز میشه، باز میمونه و برایان کاملا عادی و راحت به زندگی نرمالش برمیگرده، تا اینکه 2 سال بعد دوباره تو همون منطقه یک زن دیگه‌ای به قتل میرسه و شباهت هایی که داشتن توی این کرایم سین میدیدن با اون چیزی که از کرایم سین برایان دیده بودن خیلی یکسان بود. پس دوباره پلیس زوم میشه روی این آدم. بریم به 13 فوریه 93. خانومی به اسم تریسا آمفری 38 ساله همراه با دوستاش میخواستن شب خوش بگذرونن. چند تا بار مختلف رفته بودن. حسابی اون شب بهشون خوش گذشته بود. صبح خیلی زود بود که یک نفر تریسا رو در حالی که به شدت درانک بود نزدیک یک فروشگاه دیده بود. چند تا مرد سعی کرده بودن که اونو به خونه برسونن، اما تریسا انقدر مست بود که نمیتونست به یاد بیاره آدرس خونش کجاست. برای همین ولش میکنن و میرن. اونم دم همون فروشگاه میمونه. چند ساعت بعد، یعنی ساعت 2:30 بعد از ظهر، جسد برهنه و نیمه یخزده تریسا رو روی یک عالمه از برف پیدا کردن. یعنی تو همین فاصله زمانی چند ساعته یک نفر اونو به قتل رسونده بود. جسد رو بردن برای کالبد شکافی. کالبد شکافی نشون داد تریسا اول با دست و بعد با چیزی شبیه به بند کفش خفه شده. جمجمش به شدت آسیب دیده بود و روی بدنش هم آثار کشیده شدن روی یک سطح زبر وجود داشت. بخشی از موهاش هم توسط یک وسیله تیزی بریده شده بود. شباهت‌های این جنایت با کیس‌های مارنی مثل ول شدن جسد توی یک محله دورافتاده بیرون از شهر، پراکنده شدن لباس‌ها، استفاده از وسایل تیز، همه اینا باعث شده بود که پلیس دوباره این کیس‌ها رو کنار هم بذاره و دیگه این بار یه جورایی 100% مطمئن بودن این همکار برایانه. برایانی که یه بار تا پای دستگیری رفت دادگاه براش تشکیل شد، اما در نهایت ولش کردن و الان همینطوری داره بیشتر آدم میکشه. این بار سعی کردن منظم‌تر و با دقت بیشتر شواهد رو جمع کنن. همه چیزو، نمونه‌های مو، الیاف، هر مدارکی که پیدا کرده بودن رو از هر 2 تا پرونده جمع‌آوری کردن و تونستن بالاخره برایان رو به این قتل ها مرتبط کنن. هیئت منصفه توی مارچ سال 1995 اونو توی هر 2 تا قتل های درجه 1 گناهکار شناخت. به اون هم حبس ابد دادن و تا 25 سال اول اجازه نداشت که درخواست آزادی مشروط داشته باشه. البته برایان هم به حکمش اعتراض میزنه ولی اعتراضش رو رد میکنن. جالب اینجاست که برایان با وجود محکومیت و با وجود تمام مدارکی که علمی بر علیهش بود مسئولیت هیچ کدوم از قتل ها رو قبول نکرد. کلا هم صحبت نمی‌کرد، هیچ توضیح روشنی هم نیاورد. نگفت آره من این قتل رو انجام دادم، نگفت ندادم. چندین و چند بار هم تجدید نظر زد روی حکمش ولی خب هر بار رد شد. من نمیفهمم این تجدید نظرها رو تجدید چه نظری؟ تا به امروز خیلی از پرونده هایی که توی این ویدیو بررسی کردیم همونطوری که اول اشاره کردم حل نشده باقی موندن، اما پیشرفت‌ها توی علم پزشکی قانونی مثل آزمایش DNA، تبارشناسی ژنتیکی، همه اینا این امید رو میده که شاید مدارک فراموش شده بتونن بالاخره یه جوابهایی به ما بدن، به خانواده ها بدن، به اونایی که عزیزشون رو از دست دادن. پلیس همچنان داره سرنخ‌ها رو دنبال میکنه. اون گروه ویژه‌ای که راه انداخته بودن برای هایوی اشک‌ها هنوز فعاله، هرچند توی این سالهای اخیر بودجه و منابعشون بارها کم شده. ولی خب آگاهی عمومی هم نقش خیلی مهمی تو زنده نگه داشتن این کیس ها داشته. مستندها، کتابها، پادکست های تحقیقاتی، ویدیوهایی که یوتیوبرها ساختن، اینا همه توجه کل کشور رو کشونده به سمت بزرگراه اشک‌ها. همچنان پیاده روی های یادبود سالانه برگزار میشه. کمپین های حمایتی وجود داره برای اینکه بتونن یاد قربانی ها رو زنده نگه دارن، بتونن تغییر ایجاد کنن و تلاش ها برای بهتر کردن سیستم حمل و نقل توی بزرگراه 16 باعث شد که یه سری سرویس های اتوبوس
البته محدود را بیفته. اما خیلی ها معتقدن که این کار به تنهایی کافی نیست و منم باهاشون هم عقیده‌ام. جوامع بومی هنوزم دارن درخواست زیرساخت‌های بهتر، منابع و سیستم‌های حمایتی میدن برای اینکه شاید با این کارها جلوی این فاجعه گرفته شه. بزرگراه اشک‌ها از وسط مناظر بسیار قشنگ و نفسگیر رد میشه، اما پرت بودن منطقش و سکوتی که داره باعث شده که همیشه داستان‌های دارکتری رو داخل خودش پنهان کنه و گاهی تیکه‌های کوچیکش رو به مردم نشون بده. مثل خیلی از پرونده‌های گم شده، افرادی که بازمانده‌اند، در واقع خانواده‌هایی که عزیزاشون رو از دست دادن، اون هم یه جوری بازمانده حساب میشن دیگه، بازمانده‌های تراما. هنوز یک دنیا سوال دارن، این سوالات ولشون نمیکنه، نمیدونن که این فاجعه ها کار کدوم قاتل بوده، کار یک قاتل بوده، کار چند تا بوده. و متاسفانه این زمین‌های پهناور و دورافتاده شمال بریتیش کلمبیا خیلی خوب این رازها رو توی خودش قایم کرده. در حدی که ما میدونیم حداقل تو همین پرونده برای ما این همه سوال پیش اومده و دهه هاست که هیچ دسترسی به این جواب ها نداریم. فقط میدونیم یه جایی تو امتداد اون جاده های پرپیچ و خم با اون طبیعت قشنگ، طبیعت وحشی، درخت های انبوه، یک بزرگراهی رد شده به اسم بزرگراه 16 یا بزرگراه اشک‌ها که حقیقت های خیلی زیادی رو لابلای شاخ و برگ و درخت‌ها تو خودش قایم کرده. اما قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، مثل روال همیشگی که ما توی این چنل داریم، بیایید چند لحظه راجع به قربانی هامون صحبت کنیم. کیس امروز انتخاب شد، کاور شد به یاد تمام زنها و دخترهایی که در امتداد بزرگراه 16 ناپدید شدن و یا جونشون رو از دست دادن. این خیلی مهمه که ما به یاد داشته باشیم این آدم‌ها فقط اسم نبودن، هر کدوم خانواده، رویا و زندگی داشتن که ناتموم موند. هر کدوم عزیزانی داشتن و دارن که چشم به راهشون موندن و به خاطر بی جواب موندن سالها عذاب کشیدن. امید که یه روز حقیقت روشن شه و خانواده هاشون بالاخره به جواب و آرامشی برسن که سالها ازشون دریغ شده و مستحقشن. یاد تمام قربانیان بزرگراه 16 زنده و گرامی. ممنونم که با من تا اینجای ویدیو همراه بودید. اگر که فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید، هنوزم دیر نشده. لایک شما خیلی به چنل کمک میکنه. حتما برام کامنت بذارید. نظرتون چی بود راجع به کیس امروز؟ لوکیشن رو دوست داشتید؟ براتون جالب بود؟ واقعیت خیلی کیس سختی بود. جزو کیسایی بود که خیلی تحقیقات سختی داشت. یعنی انقدر اطلاعات راجبش زیاد بود، بیشتر شایعه بود و من سعی کردم هیچ کدوم از این شایعه ها رو وارد کیس نکنم. انتخاب این که کدوم ها جذاب تره، کدوم ها جالب تره، کدوم ها باید گفته شه توی کیس و کدوم ها کنار گذاشته شه واقعا سخت بود. ولی خب بالاخره اسکریپت رو جمع کردیم. همونطوری که اول ویدیو گفتم، من این ویدیو رو باید زودتر رکورد می‌کردم به خاطر اینکه مریض شدم، چند روز افتاد عقب. بعد خب نشسته بودم حفظ کرده بودم اسکریپتو، بعد مریض شدم، بعد دوباره دیشب نشستم یه دور دیگه حفظ کردم، صبح مرور کردم. کلا خیلی این سری سر این ویدیو اذیت شدم. نه که خود اسکریپت مشکل داشته باشه ها، شرایط خودم مریضی خیلی کارم رو خراب کرد. میدونید که عاشق اینم بشینم باهاتون صحبت کنم، ولی واقعا احساس میکنم انرژیم خیلی کمه و نیاز دارم برم یه قرص بخورم و یه ذره استراحت کنم. احساس میکنم سرماخوردگی دیگه داره دوباره جون میگیره تو بدنم. از خودتون مراقبت کنید. امیدوارم هیچ کدومتون الان که دارید این ویدیو رو میبینید مریض نباشید. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید. به زودی با یه ویدیوی دیگه میام سراغتون.